وقتی فرمانده نیروی هوایی ایران با نگاهی عمیق و سکوتی معنادار کابین جنگنده J-10 چین رو بررسی می‌کرد، یک سوال بزرگ تو ذهن همه نقش بست. و اون هم اینه که آیا این سکوت صدای آغاز یک معامله بزرگه؟ و آیا این پرنده پیشرفته چینی آسمان ایران رو فتح خواهد کرد؟ همزمان با برگزاری نمایشگاه هوایی چین، امیر سرتیپ حمید واحدی، فرمانده نیروی هوایی ارتش ایران، از جنگنده J-10 چین بازدید کرد و به بررسی دقیق اون پرداخت. توجه به این هواپیمای جنگی گمانه‌زنی‌هایی درباره خرید احتمالی این پرنده توسط ایران به وجود آورد. اما سوالی که ذهن همگان رو درگیر کرده اینه که آیا ایران قصد داره جنگنده J-10 رو به ناوگان هوایی خودش اضافه کنه؟ همراه من باشید تا به بررسی بیشتر J-10، این اژدهای نیرومند چینی و احتمال خرید اون توسط ایران بپردازیم. ایران بعد از انقلاب اسلامی و با آغاز جنگ تحمیلی عراق چاره‌ای جز خرید نظامی از چین نداشت و البته تنها کشوری که به ما سلاح می‌فروخت چین بود. در اون زمان انواع موشک‌ها و سامانه‌های پدافندی رو از چشم بادامی‌ها می‌خریدیم و پس از دفاع مقدس هم تا جایی که تونستیم به خریدها ادامه دادیم و همزمان سامانه‌های دفاعی و موشک‌های قدرتمندی با الهام از اونها تولید کردیم. اخیراً نمایشگاه‌های نظامی مختلفی در چین برگزار شده و در اونها تجهیزات پیشرفته‌ای مثل سامانه ضد موشکی HQ-19 که مشابه سامانه پادبالستیکی تاد آمریکا به حساب میاد و همچنین جنگنده J-35A رونمایی شده. از دیگر سلاح‌های مرگباری که چین طی یک ماه اخیر معرفی کرده، باید به جنگنده کوسه پرنده و موشک بالستیک غاره‌پیمای اتمی دانگفنگ 41 اشاره کرد. اما در ادامه به معرفی جنگنده J-10 خواهیم پرداخت، ولی قبل از اون ازتون میخوام لطفاً این ویدیو رو لایک کنید. چینی‌ها در دهه 1980 میلادی به دنبال طراحی و توسعه یک جنگنده جایگزین برای میگ 21 شوروی بودند و به همین خاطر تصمیم گرفتن طراحی و توسعه یک پرنده جدید رو در دستور کار خودشون قرار بدن. جالب اینجاست که بدونید اسرائیل و روسیه در توسعه فنی و پشتیبانی این پروژه مشارکت داشتند. در سال 1988 میلادی جنگنده J-10 به پرواز و از سال 2005 رسما به خدمت ارتش چین در اومد. J-10 ملقب به اژدهای نیرومند، یک هواپیمای چند منظوره نسل 4 بوده که توسط کمپانی چنگدو چین ساخته شده. از جمله قابلیت‌های این پرنده باید به آیرودینامیک خاص، مانورپذیری بالا و سیستم‌های راداری و اویونیک پیشرفته اشاره کرد. با این اوصاف باید انتظار داشت که این جنگنده بتونه در مأموریت‌های مختلفی مثل برتری هوایی، حملات زمینی و شناسایی موفق عمل کنه. مهندسان چینی برای طراحی و ساخت این هواپیما از تکنولوژی‌های روز دنیا الهام گرفتند. در ادامه اجزای مختلف J-10 رو مرور خواهیم کرد. طراحی بدنه. یکی از مهمترین اصول اولیه برای جنگنده ها آیرودینامیک پیشرفته است که خوشبختانه J-10 این قابلیت رو داره. این ویژگی اجازه میده تا قدرت مانورپذیری در نبردهای نزدیک افزایش پیدا کنه. با نگاهی به J-10 میشه گفت که بدنه اون بی‌شباهت به پرنده اسرائیلی لاوی نیست، ولی با این حال تفاوت‌های مهمی هم دیده میشه. از دیگر المان‌های طراحی باید به کاناردهای جلو اشاره کرد که به حفظ پایداری و مانورپذیری کمک میکنن. پیشرانه. نخستین نمونه‌های تولیدی این جنگنده مجهز به موتور روسی ساترن AL31FN شده بودند، اما مدت‌ها بعد چینی‌ها از پیشرانه خودشون با نام WS10 استفاده کردند. قدرت موتورهای چینی به مراتب بیشتر از موتورهای روسیه. سامانه‌های الکترونیکی. جنگنده چینی J-10 مجهز به رادارهای پیشرفته و چند منظوره شده که میتونه به طور همزمان به کشف و رهگیری اهداف در زمین و آسمان بپردازه. همچنین سیستم‌های اویونیک پیشرفته این پرنده شامل نمایشگرهای دیجیتال، سیستم‌های هشدار راداری و سامانه جنگال میشه. تسلیحات.
قطع به یقین J-10 همچون سایر هواپیماهای جنگی دنیا میتونه تسلیحات مختلفی با خودش حمل کنه که از مهمترین اونها باید به موشک‌های هدایت شونده و غیر هدایت شونده مثل موشک‌های هوا به هوای PL-8 و PL-12، موشک‌های هوا به زمین و ضد کشتی و بمب‌های هدایت شونده لیزری و ماهواره‌ای اشاره کرد. جنگنده J-10 همچون F-35 لایتنینگ 2 دارای 3 مدل ABC که هر یک از اونها دارای قابلیت‌های مختلفی هستند. J-10A اولین مدل و نسخه پایه، J-10B دارای سیستم‌های راداری و اویونیک پیشرفته‌تر با طراحی آیرودینامیک ارتقا یافته. J-10C مجهزترین مدل که رادار آرایی فازی فعال و تسلیحات پیشرفته‌ای داره. چین روی آینده این جنگنده سرمایه گذاری زیادی کرده و در حال حاضر به صورت دوره اون رو ارتقا میده. J-10 باید بتونه در آینده با انواع تهدیدات مقابله کنه و به لحاظ سطح فناوری از رقبای سرسخت خودش عقب نمونه. آینده روشنی در انتظار J-10 خواهد بود، چرا که قراره حداقل تا 2 دهه آینده در ناوگان هوایی این کشور خدمت کنه. حالا همه چیز به این سوال ختم میشه و اونم اینه که آیا جنگنده J-10 همون چیزیه که نیروی هوایی ایران برای تقویت قدرت خودش نیاز داره؟ یا این بازدید صرفاً یک حرکت دیپلماتیک بوده؟ نظر شما چیه؟ حتما دیدگاهتون رو در بخش کامنت ها با ما به اشتراک بگذارید. ممنون که تا انتها همراه من بودید. لطفاً کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم بزنید تا ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندید.